السلام علیکم. انشالله که همه تون جور و صحتمند باشین و موضوع ویدیوی امروزی ما یک موضوع بسیار مهم بوده که کار ساخت تیبل ها را برای ما آسان می سازد. خب اگر در ویدیوی قبلی یادتان باشه ما توانستیم موفقانه دیتابیس با پروژه لاراول خود وصل سازیم. خب فعلا در دیتابیس ما هیچ تیبلی وجود نداره و اگر ما بخوایم کدام تیبل ایجاد کنیم ما میتونیم اینجا برش نام بتیم و امو کالم های مورد لازم رو برش انتخاب کنیم و بگیم گو. خب این طریقی است که تا بال ما مثلا از مایسکل زمانی که استفاده میکردیم همین طریقه را با پیش میبردیم. خب در لاراول ای آسان شده. ما میتونیم فقط یک فایل مایگریشن بسازیم و بعد از او امو فایل میتونیم رن کنیم و تیبل ما اتومات بر ما در مایسکل ایجاد میشه. خب اگر با کد خود برگردیم دوستا و در اینجا شما اگر تمام فولدرها را بسته کنین یک فولدر داریم ما به نام دیتابیس و بعد از اینکه به فولدر دیتابیس بریم اینجا یک فولدر دیگه ما تیار داریم به نام مایگریشنز. اگر این را باز کنیم یعنی میبینه که ما از قبل بعضی از مایگریشن های تیار داریم که خودکار با لاراول ایجاد میشه. خب یکی از این است برای ایجاد تیبل یوزرز، دیگهش است برای پسورد ریسیتس و دیگهش برای فیلد جابز. و اگر یکی از یا را باز کنیم ایره پاسخورد میکنیم اینه میبینه دوستا که اینمو استرکچر تیبل ما را ما اینجا نوشته میکنیم که مثلا اینجا ما چند فیلد داریم. یک فیلد آیدی داریم، یک فیلد نیم داریم که نوعیتش استرینگ است، ایمیل داریم نوعیت از هم استرینگ است، یونیک است یعنی یک ایمیل یک دفعه استفاده میشه، تایم استمپ داریم و پاسورد داریم که هم استرینگ است و همونطور بعضی از فیلدهای دیگه. و اگر پایان بیم اینجا اسکیما دراپ افکسس زمانی که اگر تیبل ما ایجاد کنیم ما پس میخوایم او را از بین ببریم توسط امی از بین میره. خب قبل از اینکه ما یک مایگریشن خود ما ایجاد کنیم خب بیاین که ایره بسته کنیم فولدرها را ما پس بسته میکنیم. ما یک چیز دیگر را ضرورت داریم که او را اولتر باید انجام بدیم و او چی است که باید بریم به اپ، بعد از او به پرووایدرز، بعد از او همی فایل اول که اپ سرویس پرووایدر است ایره باز کنیم. خب در اینجا ما در اینی میتود بوت که است یک چیزی را باید معرفی کنیم. خب بیاین اولتر از همه در بالا او را همون لایبرری را که ما کار داریم او را استفاده کنیم. اینجا ایره ما دوپلیکیت میگم و سپورت باشه فقط به جای از این لایبرری سرویس پرووایدر بیاین که بگویم فاسادز باز بکسلش اسکیما. خب توسط اسکیما ما چی میکنیم؟ امو فیلدهایی را که ما میخوایم ایجاد کنیم برای از او بعضی از قوانین معرفی میکنیم. مثلا در میتود بوت آمده اینجا برش میگیم اسکیما کالن دیفالت string length. اما اندازه هر متن ما اینجا میخوایم قبل از همه چیز اینجا برش معرفی کنیم که ما میخوایم هر متن 191 کرکتر باشه. ایره سیمیکالن میمونیم. خب این کار که انجام دادیم ایره بسته میکنیم و فولدرها رو پس ما جمع میکنم میم به دیتابیس مایگریشنز. خب بیان که این می رقمی که مایگریشن هایی که موجود است یک دانه ما هم ایجاد کنیم. خب بیان که برش ترمینال باز بگیم. خب میم به مینوی ترمینال نیو ترمینال. خب برای از اینکه ما بتونیم یک مایگریشن ایجاد کنیم ما از PHP artisan استفاده میکنیم. خب بیای که برش بگیم PHP artisan بعد از او برش میگیم میک کالن مایگریشن و بعد از او برش نام مایگریشن هم میمونیم و این نام طور میمونیم که با قانون مایگریشن ها تطابقت داشته باشه. این طوری که میبینی این تیبل ها باید جدیدن ایجاد شوند. به خاطر از او برش گفته که create users table، create password resets table، create field jobs table. این حال بیاین ما میخوایم یک تیبل برای پیزاز ایجاد کنیم. خب در اینجا برش چی میگیم؟ خب پاک میکنیم. خب بیاین که پس از سر یا را بسته کنیم و یک ترمینال جدید باز کنیم. این حال اینجا برش پس از سر میگیم PHP artisan make colon migration بعد از او create underscore
پیزاز اندرسکور تیبل و بعد از این برش میگیم انتر. خب دوستا اگر دیده شوه مایگریشن ما موفقانه ایجاد شد و اگر ما می ترمینال بسته کنیم و اینجا اگر بلز دیده شوه اینی مایگریشنی که با رنگ سبز آمده ای جدیدن ایجاد شد و اگر این را باز کنیم و به داخل از این اگر ما مشاهده کنیم ما هیچ چیز نداریم غیر از آیدی تایم استامپس و همی دراپ اف اگزیست پیزاز که در صورت موجودیت همی تیبل ای را میتونیم که از بین ببریم. خب بین که بعضی از فیلد ها را اینجا ایجاد کنیم. خب در اینجا برش میگیم انتر و برش میگیم دلار ساین تیبل ایرو. خب این تیبل دلار ساین تیبل ما در هر کدامش ذکر میکنیم. اینجا برش بین که یک فیلد مثلا از نوعیت استرینگ یا متن ایجاد کنیم و نام امو فیلد یا امو بخش بین که بانیم تایپ یعنی نوعیت پیزا. بعد از این برش بین که فیلد دیگه ایجاد کنیم تیبل ایرو و ایرو میخوایم که متن باشه و ایره بین نامش بانیم بیس. بیس یعنی امو مواد که مثلا امکان داره در پیزا استفاده شود. بعد از او بین یک فیلد دیگه هم جور کنیم که دلار ساین تیبل ایرو و ای هم نوعیتش string یا متن باشه و ایران بین که نامش بانیم نیم یعنی نام پیزا. خب اینجا ما میخوایم در تیبل پیزاز ما سه نوع معلومات ذخیره کنیم. یکی خود نوعیت پیزا، یکی مواد که در پیزا استفاده میشه و دیگه خود نام پیزا. خب بخاطر از این که ما بتونیم اینمی تیبل ما فعلا خب ما اینجا فقط امو استرکچر تیبل کد کردیم. اگر با PHP مای ادمین بریم با حسابی که ما فایل سیو هم گفتیم مگه اینجا اگر ریفرش بگویم فعلا هیچ تیبل وجود نداره چون ما فقط کد نوشته کردیم ایده تا به حال رن نکردیم و بخاطر از این که اینمی تیبل ما که تازمی فیل ها ایجاد شوه ما ضرورت داریم که یک کمند دیگر را در ترمینال رن کنیم. خب بیاین که بریم با ترمینال چون ما میخوایم امی تیبل ایجاد شوه. بخاطر از این که تیبل بتونیم ایجاد کنیم برش میگیم PHP artisan مایگریت توسط امی کمان ما میتونیم تمام تیبل های مورد نظره البته تیبل هایی که ما اینجا مایگریشن هایش داریم فعلا چند مایگریشن داریم 4 مایگریشن باید بر ما 4 تیبل ایجاد شوه. خب بیاین که انتر بگویم اینا میبینه که کلش بر ما ایجاد شد و هیچ مسیج برنگ سرخ که معنای ایرر یا مو مشکل میته نداریم ما اینجا. و اگر با PHP ما ادمین بریم ام دفعه که من ریفرش میگم اینا میبینه تیبل های ما برای ما قطار شد و تیبل های ما 5 تیبل است دوستا و ایام بخاطر از این که یک تیبل خود مایگریشن بخاطر خود میسازه که در اوجه اگر ما بریم اینا میبینه برای ما نشان میته امو ریکارد مایگریشن ها را که چقدر مایگریشن ها در پروژه ما رن شده و فعلا ببینین 4 مایگریشن است. خب بیاین که با تیبل پیزاز بریم و همو فیلد ها را ببینیم که ما ساختیم. اگر با استرکچر بریم این ایجا دیده میشه که امو آیدی را داریم که پرایمری کی است بیگ انتیجر است و تایپ ها که گفتیم وارچار یعنی 191 شه اگر فکرتان باشه در اول ما مدیفی کردیم و بیس است نیم است و ای دوتا که است created at و updated at ای توسط امو یک خط که تایم استامپس است ما ای را تانستیم ایجاد کنیم. خب یک کمند دیگر هم ما براتون نشان میتم بعد از وی ویدیو را همیشه خاتمه میتم دوستا و اگر با کد خود برگردیم او کمند اینجا به نام عزیز است که مثلا ما میتونیم میخوایم امی تیبل های ما پس از سرکلش ایجاد شوه و او را ما توسط PHP artisan migrate fresh توسط از این ما میتونیم که این امی را پس از سر ایجاد کنیم امی تمام تیبل ها را. اگر فرض کنیم مثلا امی فرش هم ایجا نتم بیان که امی را پاک کنیم کالان هم پاک کنیم انتر بگویم فعلا میگه nothing to migrate اما اگر ما که تازی فرش بتم چی میکنه امی تیبل های از قبل ساخته شده را تمامش نادیده میگیره یا اونا را از بین میبره اما تیبل ها را برای ما پس از سر خالی ایجاد میکنه اینو میگم فرش میبینه که پس برای ما ایجاد ساخت. خب دوستا این هم بود موضوع درس امروزی ما انشالله که مورد پسندتان قرار گرفته باشه و اگر قرار گرفته لایک یادتان نره
و اگر به چینل درسی ما سابسکرایب نکردین پس لطفا سابسکرایب کنین تا اولین بیننده از ما باشید. دیگه تشکر از توجهتون. شما را به الله کریم و رحیم می سپارم. خدا نگهدار.